بسم الله الرحمن الرحیم. سلام بر شما عزیزان، با امید که حالتان خوب باشد و در هر نقطه موقعیت جغرافی جهان قرار دارید دارای صحت کامل باشید. شاداب خان هستم، عضو تیم niceCode سافت گروپ. به مجموعه درس‌های زبان پروگرامینگ جامعه خوش آمدین. امروز درس نهم ما است و می‌خوایم یک بار ریکوایرمنت چک کنم که ریکوایرمنت بر ما امروز کدام صفحه را باید دیزاین کنیم. داشتن یک تایمر برای قید وقت تمرین. یک تایمر ما ست می‌کنیم. خب اگر چنل ما رو سابسکرایب نکردین چنل ما رو سابسکرایب کنین و آیکون بل هم کلیک نمایید تا ویدیوهای ما قبل از همه به شما نوتیفیکیشن داده شود. خب من نیدبین قبل از همه باز کردیم به خاطر ضیاع وقت و در بخش جیم ام اچ یعنی جیم منیجمنت سیستم در پکیج راست کلیک نیو و جی فریم، نامش میمونم تایمر فینیش. خب صفحه ما فریم ما ساخته شد و فریم ما ضرورت ندارم، من فول سکرین میگیرم به اندازه همین اندازه کافیست. خب ما میخوایم در قدم اول فریم اندیکور بکنم تا کلوز و مینیمایز نداشته باشه. در بخش پراپرتیز و اندیکور در بخش بالا کد انتخاب میکنم و جنریت سنتر هم چک میکنم تا در وسط باز شود. یک لیبل ضرورت دارم، مثلا لیبل استفاده نمی کنم به خاطر که میخوایم در بگروند رنگ نه بلکه عکس باشه. خب به خاطر زوم من به خاطر عکس من از لیبل استفاده می کنم و لیبل خود به اندازه فریم خود قرار میدم. به اندازه فریم قرار گرفت و بالای لیبل راست کلیک در بخش پراپرتیز اول نوشته لیبل پاک میکنم، بعد از در قسمت آیکن جیم ام اس فوتو را انتخاب میکنم و عکس. خب ما یک عکس انتخاب کردیم برش و عکس در بگروند فریم ما فت. خب ما فریم کوچک میکنم که اندازه عکس فریم ست شود و میخوایم حالا لیبل استفاده کنم و قبل از اینکه من لیبل استفاده کنم و اگر من لیبل استفاده کنم بالای لیبل دیگه استفاده کنم به خاطر کار نمیده، به خاطر که یک لیبل بالای لیبل دیگه قرار نمیگیره. به خاطر من فریم از ایونتش لیاوتش از فری دیزاین به ابسولوت قرار میدم، یعنی هر چی که من بخوایم به مو شکل شود. یعنی یک لیبل میخوایم بالای لیبل دیگه قرار بدم و بر من مشکل ساز نشود. خب من لیبل استفاده کردم ولی در عقب عکس رفت، به خاطر از او در قسمت نویگیتور من نام لیبل خود لیبل اول که است بگروند است و لیبل دو مشخصات تایمر است که من میخوایم ستش کنم. لیبل دو بالاتر از لیبل اول قرار میدم تا بالای لیبل اول قرار بگیرد. خب میخوایم آن در لیبل دوم تغییرات بیارم. در بخش پراپرتیز مشخصات لیبل خود تغییر میتم تا این رومان باشه، فونتش 18 و بولد. صفر. خب این از ساعت باشه، کنترل سی کنترل وی میکنم. خب 3 دانه کنترل وی میگیرم. خب کاپی شد ولی در عقب عکس حدسش انتخاب میکنم لیبل 3 4 5 و لیبل اول ما که از بگراند ما این بالاتر از لیبل اول قرار میدم. اگر ما لیبل اول ببینیم لیبل اول بگراند است و ما در بخش نویگیتور باید لیبل های 4 و 5 خود بالاتر از لیبل اول قرار بدیم تا بر ما نمایش داده شود. خب حالا میتونیم بالای عکس لیبل دیگر هم ست بسازیم. خب بخش ساعت باشه و یک کنترل سی کنترل وی دیگر هم میکنم تا مشخصاتش ساعت درست واضح نمایش شد. خب فاصله شکن رو بیشتر میسازم تا منظم تر شود.
کنترل وی بالا 7 8 بالاتر از اول قرار میدم. خب لیبل های ساعت و دقیقه و ثانیه و صدم ثانیه رو بزرگ می سازم و هر چارش انتخاب میکنم و میخوایم نوشتش در وسط باشه. هوریزونتال، سنتر و کلوز. خب در وسط قرار گرفتن و من حالا به بتن ضرورت دارم. بتن هم در بگروند رفت. سی بتن من کپی گرفتم. بالاتر از لیول اول یعنی بگروند قرار میدم. خب نوشتش در باید بتن اول باشد آغاز یا شروع، دومش باشه توقف و سومش باشه دوباره. خب مشخصات هر سیش بتون است و میتونیم همزمان برش مشخصاتش تغییر بدیم. تا در قسمت فونت تایم نیرومان 18 انتخاب میکنم و میخوایم بولد باشن و کم سایزش بیشتر بزرگتر میسازم و رنگ هر کدام تغییر میدم. از آغاز رنگش باشد به رنگ سبز و یا خب صفحه یک بار رن میسازم توسط شیفت و F6. خب میبینین که تایمر هم ست شد. با بتن آغاز کلیک کنه تایمر از میلی سکند به سکند و دقیقه و ساعت آغاز میشه. بعد از توقف همون دقیقه ما میتونیم توقف بدیم و دوباره یعنی پس از صفر شروع شد. خب ما موفقا تونستیم دیزاین صفحه تایمر هم انجام بدیم و اگر شما در کدام بخش سوال داشتین میتونین بر ما کامنت بذارین. قبل از همه به سوال شما جواب خواهم داد و اگر چنل ما را سابسکرایب نکردید چنل ما را همین اکنون سابسکرایب کنین و آیکون بل هم کلیک نمایید تا ویدیوهای ما قبل از همه به شما نوتیفیکیشن داده شود.